7 خاصیت سرکه سیب که میتونه معجزات خیلی عالی برای بدنتون و برای سلامتیتون باشه. تو این ویدیو میخوام چند خاصیت خیلی خیلی مهم که میتونه برای بدنتون مفید باشه و باعث سلامتی شما باعث بشه که شما سیستم گوارشیتون، سیستم عصبیتون، سیستم قلبی عروقیتون بتونه سالم باشه. میتونه این سرکه سیب اتفاقات خیلی عالی براتون رقم بزنه. خیلی از مواقع شده که شما میرید پیش پزشک قلب و پزشک قلب به شما توصیه میکنه اگه میخوای عروق قلبت باز بشه، میخوای چربی خونت بیاد پایین، LDLت بیاد پایین، کلسترول بدت بیاد پایین که اصطلاحاً به همون میگیم LDL، به توصیه میکنه برو سرکه سیب استفاده بکن. یا اینکه شما میرید برای کاهش وزن، به شما توصیه میکنن به مدت 3 تا 4 ماه بیا سرکه سیب استفاده بکن. یا اینکه درگیر مشکلات گوارشی هستید مثل یبوست، سوء هاضمه، ریفلاکس معده مری و وقتی میای سرکه سیب استفاده میکنی و به توصیه میکنه اون پزشک، میبینی اتفاقات خیلی عالی میفته. سلام، به چنل دکتر شو خیلی خوش اومد. تو این ویدیو میخوام چند خاصیت خیلی مهم و کاربردی که میتونید از این خواص استفاده بکنید و بتونید یک بدن سالم، یک سیستم گوارشی سالم و علاوه بر اون سیستم قلب و عروقتون سالم باشه. چون زمانی که شما سیستم قلب و عروقتون سالم باشه دیگه شما دغدغه‌ای ندارید، دیگه اصلا بیماری سراغ شما نمیاد و قطعا شما میتونید طول عمر بیشتری بکنید. سرکه سیب بچه‌ها میاد به صورت تخمیری از میوه ها به وجود میاد، از میوه ها تولید میشه. تو سرکه سیب یک ماده بسیار مؤثر وجود داره که این ماده سرشار از آنزیم، سرشار از پروتئین و سرشار از باکتری پروبیوتیک که این باکتری پروبیوتیک بسیار برای سیستم روده‌ای ما و عصبی ما تاثیر داره. چون زمانی که شما سیستم روده‌ایتون، سیستم معده‌تون عالی کار بکنن، شما قطعاً میتونید مشکل اعصاب و روان، مشکل آلزایمر نخواهید داشت. پس اینو همیشه مد نظرتون باشه و بر اساس تحقیقات جدید به شما میگن که بین مغز شما و روده شما اتصالات وجود داره. اگر باکتریای روده شما عالی کار بکنن و به صورت طبیعی در روده شما وجود داشته باشن، فلور طبیعی عالی باشه، سروتونین و دوپامین ترشح میشه در مغز ما و باعث میشه که مغز ما در سلامتی بهتری باشه. پس ما اصطلاحاً بر اساس نظر پزشکان ما میگیم God and brain، یعنی بین روده، سیستم گوارشی و مغز شما ارتباط خیلی خوبی وجود داره و شما میتونید با مصرف سرکه سیب این تعادل رو برقرار بکنید. و در ادامه میخوام که در مورد خواص فوق‌العاده سرکه سیب توضیح بدیم. اگه تا اینجا ویدیو برات مفید بوده ویدیو رو لایک کن و در ادامه با من همراه باش. اولین موردی که خیلی تاثیر داره بچه‌ها اینه که سرکه سیب از قدیم به عنوان یه آنتیبیوتیک خیلی قوی استفاده می‌شده. افرادی که دچار مشکلات ادراری می‌شدن، یک باکتری هست در سیستم ادراری ما که این باکتری به عنوان اکولای هست. شما میرید آزمایش ادرار میدید، درگیر عفونت ادرار هستین و در اون آزمایش ادرار به شما میگن یک باکتری هست به عنوان اکولای. این اکولای عامل باکتریا و مشکلات ادراری هستن. زمانی که شما سرکه سیب استفاده میکنید بر اساس نظر پزشک متخصص طب سنتی میزان و مقدارش رو باید رعایت بکنید، باعث میشه این میکروب و این باکتری از بین بره. مورد دومی که ما میتونیم به عنوان سرکه سیب استفاده بکنیم، آقا سرکه سیب برای درمان دیابته. دیابت رو خیلی جدی بگیرید. دیابت متاسفانه روز به روز در حال افزایش. ویدئویی که تو همین چنل در مورد دیابت گفتم، مطالب بروز پزشکی که میتونید ازش استفاده بکنید، قند خون کنترل بکنید، پیشگیری بکنید که حتی بتونید دیابت رو درمان بکنید. سرکه سیب میتونه قند خون شما رو متعادل بکنه. بعد از غذا میتونید به اندازه 1-2 قاشق سرکه سیب
به صورت رقیق شده در آب حل بکنید و استفاده بکنید. قند خون شما رو میاره پایین و در مدت 3 تا 4 ماه حتی 6 ماه میتونه مقاومت به انسولین شما رو کاهش بده و در افرادی که درگیر بیماری سندرم تخمدان پلیکیستیک هستن میتونه از این سرکه سیب استفاده بکنید. علائمی که درگیر این افراد هستن، خانم هایی که درگیر سندرم تخمدان پلیکیستیک یا همون PCOS هستن، میتونید با مصرف سرکه سیب اینو کاهش بدید، علائم رو کاهش بدید و این بیماری رو درمان بکنید. یک مورد دیگه که بچه خیلی عالیه و تاثیر داره و خیلی از ماها به افراد توصیه میکنیم برای کاهش وزنه. زمانی که شما به پزشک تغذیه یا پزشک طب سنتی مراجعه میکنید، به شما توصیه میکنن که شما بیایید بعد از غذا به صورت ناشتا رقیق شده بیان از سرکه سیب استفاده بکنید به میزان 5 تا 10 cc، 1 یا 2 قاشق غذاخوری، چون هر قاشق غذاخوری 5 cc هستش. شما میان و زمانی که این استفاده میکنید باعث میشه توده بدنی شما کاهش پیدا بکنه، چربی خون شما کاهش پیدا بکنه، تریگلیسیرید خون شما کاهش پیدا بکنه، کلسترول LDL بد شما که ما اصطلاحاً بهش میگیم LDL یا همون توتال کلسترول، اون هم کاهش پیدا بکنه. زمانی که اینا بیاد پایین، خب قطعا شما میتونید در کاهش وزن داشته باشید. زمانی که شما میاد با مدت 12 هفته از این ماده غذایی، از این سرکه سیب، از نوع تخمیریش استفاده میکنید، ببینید کاهش وزن فوق‌العاده دارید و میتونید از مزایای فوق‌العاده عالی این استفاده بکنید. زمانی که ما سنمون افزایش پیدا میکنه، سنمون میشه 40 سال، 50 سال، خیلی از مواقع عروق قلب ما بسته میشه به خاطر چربی بالا، به خاطر کلسترول بالا و به خاطر تریگلیسیرید بالا و به خاطر افزایش وزن. ما میتونیم به مدت 3 تا 4 ماه، 12 هفته، 16 هفته بیام از سرکه سیب استفاده بکنیم. سرکه سیب رگا رو میشوره، تمیز میکنه، یعنی ببینید فوق‌العاده است برای سیستم قلب و عروق. ولی البته میگم میزانش رو باید بدونید چه میزانی، چه موقعی استفاده بکنید و نکته خیلی مهم، سعی بکنید که اینو به صورت رقیق شده استفاده بکنید. اما یه تأثیر دیگه که خیلی میتونه برای افراد عالی باشه، درمان افسردگیه. سرکه سیب به خاطر وجود اسید اسیتیک که در این سرکه سیب وجود داره میتونه بیاد سیستم عصبی روانی شما رو بهبود بده. سرکه سیب حاوی اسید اسیتیک فراوانه که این اسید اسیتیک میتونه برای سیستم عصبی شما تأثیر فوق‌العاده‌ای داشته باشه و میتونه افسردگی شما رو درمان بکنه. البته توصیه میکنم شما اینو باید به مدت 3 تا 4 هفته استفاده بکنید، حتی اگر نظر پزشک این باشه که شما بیشتر استفاده بکنید که بتونه این تأثیر داشته باشه برای سلامتی روحی و روانی شما، میتونید با نظر پزشک این کارو ادامه بدید. یکی دیگه تأثیرات فوق‌العاده سرکه سیب که خیلی از ماها میتونیم باش خیلی از مشکلات گوارشیمون حل کنیم بچه‌ها، افرادی که درگیر ریفلاکس معده هستن. افرادی که درگیر ریفلاکس معده هستن، خب اسید معده تو این افراد خیلی کاهش پیدا میکنه. زمانی که شما میاد سرکه سیب استفاده میکنی، میبینی اسید معده متعادل میشه و اون ریفلاکس معده و سوء هاضمه شما درمان میشه. در زمانی که شما یبوست دارید، فلور طبیعی روده شما از بین میره و کاهش پیدا میکنه. اون باکتری مفیدی که قراره که بیان در روده شما فعالیت داشته باشن. زمانی که شما سرکه سیب استفاده میکنید، البته از نوع تخمیریش باعث میشه که فلور طبیعی روده شما به حالت طبیعی برگرده، میزانش میزان طبیعی باشه و زمانی که این اتفاق میفته یبوست شما درمان میشه. اما مورد آخر که بسیار تأثیر داره بچه‌ها، در مورد درمان مشکلات پوستی مثل اگزما، مثل زگیر و مشکلات پوستی در پوست سر ما، افرادی که درگیر شوره سر هستن. زمانی که شما به مدت 3 تا 4 ماه میاد استفاده میکنی، شوره سر از بین میره، مشکلات پوستی، التهابات پوستی و اگزمای شما درمان میشه. اگه تا اینجا ویدیو برات مفید بوده، ویدیو رو لایک کن و در ادامه با من همراه باش. یه نکته که خیلی مهمه بچه‌ها و من اینو حتما تاکید میکنم که با نظر پزشک طب سنتی و پزشک متخصص تغذیه این کار رو انجام بدید، اینه که حتما باید سرکه سیب رو میزانش رو
و مقدار مصرفش رو بدونید و بدونید بر اساس نظر پزشک چه تایمی از روز باید استفاده بکنید و حتما سعی بکنید اینو به صورت رقیق شده استفاده بکنید. ویدئویی در مورد مشکلات روده و یبوست توی چنل قرار میدم، حتما این ویدئو رو ببینید.